بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میخوام یک داستان در خدمت شما بگم بسیار آموزنده و بسیار سبق آموز. فردی که شیطان همسفر میشه، مورن جاهایی وقتی که نماز صبح میشه فرد نماز نمیخونه، شیطان شرطوب میمونه. بعض سفر نه وقتی که نماز ظهر میشه این فرد نماز نمیخونه، نماز عصر نمیخونه، نماز شب هم که است نماز شور نمیخونه، مغرب و عشا. آخری شیطان واقعا میگه که رایز موست جدا. اون نفر میگه خب تو شیطان هستی، تو خوشحال شو که ما نماز نمیخوانم یا مثلا خدا را عبادت نمونم. شیطان میگه تو کو ما سجده کی نکدم، آدم را سجده نکدم، لیکن تو خدا را در سجده نمونی. ما یک سجده کدم هزارها سال سجده کدم خداوند متعال را، تو خدا را در سجده نمونی، تو خدا را سجده نمونی. یعنی ما این میخوایم بگم بعضی اوقات انسان ها اینقدر گمراه میشه، انسان ها اینقدر در غفلت مبتلا میشه که حتی شیطان هم بریزو تعجب منه بریزو شخص منی انسان ها منی سوسایتی خو انسان میگرنه که بسیاری از افرادها مبتلای به گناه میشه، قدر گناه مونه که عبادات که هیچی عبادات مسخره مونه، احکام الهی را که مسخره مونه و دعاها را مسخره مونه، گواهی خوب را که مسخره مونه، اقدارهای اخلاقی را که مسخره مونه، که اونجا تا شیطان هم از این شخص بیزار کسته میشه. خب از من توجه کنی که خدا را در زندگی های خوب بایری، اهل بیت در زندگی های خوب بایری، خصوصا امام زمان در این فتنه های آخر زمان مو بایری و توجه کنی به طرفی از خاندان و خصوصا ذات اقدس اله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.